کیف خوشگل خرس یاد بگیرید؟ به نظر من که میخواین یاد بگیرید. پس اگه میخواین یاد بگیرید این ویدیو تا آخر ببینید که از اول تا آخر یاد بگیرید با همه جزئیات. Do you want to learn this amazing crochet bag? If you do, you're in for a treat. Because in this video you can learn all the steps, even the zipper, the ears, the eyes, the mouth, and more. And there's nothing that's left out. And even the little bits are in this video, so you can even use it for other things that you're going to crochet in the future. So watch this video to the end so you can have a cute crochet bag like me. سلام. همینطور که دیدین هلن که خیلی هیجان زده شد از دیدن کیف جدیدش و توی این ویدیو قرار با همدیگه این کیف رو ببافیم با همه جزئیات. تمام این ریزکاری‌ها رو بهتون آموزش دادم، حتی گلدوزی‌ها رو هم گفتم باید به چه شکلی انجام بدین، گوش‌ها، زیپ و همه موارد دیگه. نخ به اندازه 100 گرم مصرف شد. 2 تا حلقه فلزین قسمت استفاده میشه، زیپ و من بند چرم استفاده کردم. بند بافتنی هم توی ویدیو انتهای ویدیو توضیح دادم که باید به چه شکلی ببافین. به متر احتیاج دارین، قیچی، قلاب و سوزن. قلاب من برای بند از شماره 4.5 استفاده کردم و برای خود کیف از شماره 3.5 استفاده کردم. کیفمون به شکل دایره است و باید قانون دایره رو اگر بلد نیستین از ویدئویی که اینجا میذارم برین یک بار قانون دایره رو از روی اون ویدئو قشنگ نگاه کنین تا کامل درک کنین که باید روند بافتمون به چه شکلی باشه. حالا من اینجا مختصر و مفید در مورد دایره بافی یک دور دیگه توضیح میدم. جزئیات بیشتر خواستین برین همون ویدئویی که بهتون گفتم رو نگاه کنین. ببینیم برای بافت راحت تر من یه رد شمارم دارم. حالا شما خودتون سعی کنین اگه رد شمار ندارین دقت کنین که چه رجی هستین و باید این تعداد به چه تعدادی باشه. یه مارکر میخوایم و اینکه قلاب مناسب نخمون رافیاست و مدل کاغذی تابیده شده که به صورت چله و کیلویی فروشگاه کانفروشی معمولاً دارن، میتونین ازشون تهیه کنین. من برای این بافت از قلاب شماره 3.5 میخوام استفاده کنم و برای شروع هم یک حلقه جادویی میگیرم و 7 پایه میبافم. دیدین؟ میدونم اینا رو خیلی همیشه توضیح دادم، دایره رو خیلی همیشه گفتم و ویدیو هم که بهتون گفتم که برین از لینکی که گذاشته بودم نگاه کنین، ولی اینجا هم سعی میکنم یه سری نکته هایی بگم که اگر نمیدونین به کارتون بیاد. خب زنجیره اول رو میزنم، 7 تا پایه میبافم. خب الان فکر کنم دیگه حفظ باشی من چرا میگم 7 تا، در صورتی که تعداد پایه هایی که برای دایره میخوایم ببافیم معمولا باید زوج باشه، چون یک دونه حلقه هم روی قلاب داریم و همین حلقه برای اون تک زنجیری که اول میبافیم مثل یک پایه عمل میکنه. 1 2 3 4 5 خب تا جایی که میتونم این نخ رو میکشم تا هیچ درزی این وسط نباشه. خب کامل. خب ببینین از این قسمت بیایم نزدیکتر. خب این حلقه الان میشه پایه 8می که میاد اینجا. خب به این شکل میاد روی هم میشه 8می.
از لوپ سوم میخوایم برداریم. ببینین 1 لوپ، 2 لوپ، پشت سری یه دونه حلقه دیگه اینجا داریم. این میشه لوپ سوم. یعنی 3 تا لوپ رو با هم میخوام بگیرم. دیدین؟ 3 تا لوپ رو با هم میگیرم و پایه رو میبافم. خب این رج اول. از این رج به بعد من مارکر رو میذارم شروع رج و هر خونه 2 تا پایه میبافم. خب یه دونه پایه بافته شد. یه پایه دیگه هم همین نقطه دوباره میبافم. خب به همین راحتی دیدین از لوپ سوم میگیرم که بافتم 1 دست منسجم و مرتب باشه. توی هر پایه 2 تا پایه کوتاه میبافم. خب رج دوم الان 16 تا پایه باید داشته باشم. تا اینجا که بافتم 15 تا شد. 16 میشه همین زنجیری که اینجا بافتم. این حلقه میشه برای این. خب من 16 رو میبافم. خب 16 رو از رو این زنجیره میبافم. و همین نقطه یه دونه دیگه هم میگیرم. خب رج بعدی رو دارم شروع میکنم. شروع رج بعد این میذارم. ببینید هیچ وصلی الان انجام ندادم. همون نقطه دوباره پایه بافتم. با این کارم الان حالت دورانی روی همدیگه دایره من بافته میشه و دیگه نقطه وصلی نداره. این کار باعث میشه که دایرمون خیلی مرتب و منظم باشه. به این بافت میگم بافت حلزونی و خیلی هم تو دایره بافی مرسومه. خب الان دونه اول رو یکی بافتم. دونه دوم رو 2 تا میبافم. چون الان رج سومم. خب یکی در میون. رج اول که 8 تا بود. رج بعدی توی هر خونه 2 تا بافتم. توی این رج هر یک خونه در میون میخوام 2 تا ببافم. من از اینجا شروع میکنم رج شما رو زدن. هر یک خونه در میون من 2 تا میبافم. خب الان یکی بافتم. خونه بعدی 2 تا میبافم. خونه بعدی یکی میبافم. این رج رو تا پایان به همین شکل ادامه میدم. یکی در میون 2 تا میبافم. خب حالا رج بعد هستم. مارکر رو از اینجا بر میدارم و شروع میکنم این قسمت یه دونه پایه میبافم. خب یعنی رج بعدی شروع شده. مارکر رو دوباره سر جاش میذارم که بدونم شروع رجم از کجاست و الان باید هر 2 تا تکی 1 دونه 2 تایی ببافم. یه تکی اینجا بافتم. یه تکی اینجا میبافم و یه دونه 2 تایی این نقطه. خب حالا دوباره تکی، یه تکی دیگه، پایه بعدی 2 تاییه. پایه بعدی 2 تایی. خب
این بافت رو میبافم میارم روی این دونه. تموم که شد دوباره از اینجا باید شروع کنم. پس بافتمون حلزونی میچرخه. خب هر رجی هم که اضافه میشه یک دونه به تعداد تکی هامون اضافه میشه، بعدی میشه دوتایی. خب به یه جایی میرسیم که یواش یواش احساس میکنیم بافتمون داره به این شکل یک چینی پیدا میکنه. هر وقت که احساس کردیم بافت داره کمی به این شکل حالت قوس پیدا میکنه، چین پیدا میکنه، یک رج ساده ببافین. ساده یعنی چی؟ روی تک تک پایه ها پایه کوتاه ببافین، هیچ افزایشی ندارین. رج بعد میایم تازه یک دونه عدد اضافه میکنیم و بر اساس همون عدد شروع میکنیم به پایه بافتن. اضافه همون رو بر اساس همون عدد ادامه میدیم. پس هر جا احساس کردین که کمی داره دایره دیگه از حالت صاف بودن خارج میشه، داره قوس پیدا میکنه، یک رج، دو رج بر اساس نیاز دایره‌تون فقط ساده بدون اضافه کردن رج رو ببافین. همین. این ادامه کردن رو ببینین به اندازه‌ای که میخواین باید ادامه بدین. خب مثلا این رج تکی بود، رج شد دوتایی، هر پایه دوتا، رج بعدی یکی در میون دوتا، رج بعد دوتا در میون دوتا، 3 تا در میون، 4 تا در میون و همینطور تا آخر. اما سعی کنین اضافه کردنتون رو، اینایی که دارم میگم برای حرفه‌ای تر بافتن و اینکه کاملی دست در اومدن کارتونه، نه اینکه حالا حتما باید این کار، تو اگه این کار انجام ندین شاید اینجوری حالت این قسمت افزایش کار همه توی خط بیفته و قشنگ ظاهر کیفتون رو حالت اینجوری ستاره‌ای در بیاره که انگار مثلا پرهاش مشخصه. خب میخوایم این حالت رو نداشته باشه، باید نظم دوتایی بافتنامون رو تغییر بدیم. مثلا اگر توی این رج 4 تا یه دونه دوتایی بافتیم، رج بعد 5 تا رو تقسیم کنیم، مثلا 3 تاشو اول ببافیم یه دوتایی بزنیم، بعد 5 تا ببافیم دوتایی بزنیم. خواه ناخواه جایی که دوتایی بافته میشه تغییر پیدا میکنه. من توی اون ویدیوی دایره بافی مفصل توضیح دادم. اگر بازم براتون سواله برین اون ویدیو رو نگاه کنین که نمیخوام این ویدیومون خیلی طولانی بشه. خب اینم از قسمت دایره بافی. اندازه نهایی دایره من به اندازه 16 تا رج هست و اینکه رج آخر که یه دست بافتم بدون اضافه کردن، رج قبلیش به اندازه‌ای که 10 تا دونه ساده بافتم، یکی دوتایی، یعنی 11 دوتایی بود. به این ترتیب به اندازه‌ای که میخواستم رسیدم. 17 سانت شد و حالا این مارکر رو میخوام در بیارم و شروع کنم به بافتی که در نظر داشتم. دونه آخر رو ببینین، دونه آخر رو به شکلی که حالت شلال مانند داشته باشه از همون لوپ سوم شلال میبافم. الان یک زنجیره میگیرم و میام از پشت قلاب نخ میگیرم. ببینین به این شکل. دیدین؟ دوباره بهتون نشون بدم. ببینین این پایه است. خب این قلاب از پشت میره به این شکل. این قلاب خب به این شکل میره، نخ میگیره، میاد بالا. این یک پایه. دوباره از این قسمت نخ میگیره، به این شکل. خب این رج رو من برای اینکه لبه ایجاد کنم، خب دور تا دور دایره رو به همین شکل میبافم.
بعد در آخر ما کار رو اتو هم میزنیم، یعنی به این مرحله که رسیدیم اتو هم میزنیم. این قسمت هم براتون توضیح میدم باید چی کار کنیم. الان فقط میخوام بگم که این لبه کار رو ببینین. خب به همین شکل باید دور تا دور این دایره باید زده بشه. اینو ببافم دوباره بیام. خب بچه ها همینطور که میبینین یک دور کامل الان دایره من بافته شد. خب من اومدم به اندازه‌ای که همین قسمت فاصله دادم برای دهنه کیف به اندازه 30 تا گندمی دیگه نبافتم، فاصله ایجاد کردم که دهنه کیفم بشه. خب همین 30 تا دونه رو ببینید شروع بافت من از این سمت. خب از این دونه، همین دونه ای که هست 30 تا میشمارم میام تا یعنی به سمت عقب میام و علامت میذارم روی 30 این دونه. خب حالا برای بافت من 30 تا دونه است. برای بافت شما ممکنه هر عدد دیگه ای باشه، چون سلیقه‌ای دهنه کیف رو هر مقدار که بخواین میتونین بازیش رو در نظر بگین. دیگه بین 1/4 چیزی بین 1/4 و 1/3 باشه یه اندازه ایدئالیه. ببینیم بین اندازه. خب این دهنه کیف منه و من میخوام این قسمت رو دوباره شروع کنم به پهنای کیف رو ایجاد کردن و باف رو انجام دادن. خب چون بافتمون حلزونی بود، این یه تیکه یه ذره حالت حلزونی خودش رو حفظ میکنه و دیگه این قسمت هم مثل رج قبل دقیقا قلاب میاد پشت پایه ها. ببینین بدنه پایه رو از پشت میگیره و نخ میگیرم، به این شکل پایه بافته میشه. خب همین کار رو من تا جایی که علامت گذاشته بودم باید انجام بدم. میبینین این قسمت از این قسمت این قد پایه است، نخ رو میکشم و پایه کوتاه میبافم. خب این کار رو باید تا این نقطه‌ای که علامت گذاشتم تا این نقطه باید ببافم. بچه الان رسیدم به این قسمتی که مارکر گذاشته بودم، دونه آخر رو بافتم. حالا باف رو باید تو دستم بگردونم و برگردم این کار رو. خب همین جاها شما با دست سعی کنین بافتتون رو یه دست کنین، چون هی تو دستتون مچاله میشه. همین جاها دیگه باید کار مرتب منظم بشه. بعد که بافت این رفت و برگشتی یا تموم شد یه اتوی خیلی نرمم بزنیم به کیف، چون دیگه وصل بشه اتو زدنش سخت میشه. خب ما همینجا حتی طرح روی کیف رو هم اجرا میکنیم. شما میتونی حالا خیلی ساده اینو استفاده کنین یا طرحدار، حالا به شکل خرسی که میخوام آموزش بدم، یا اصلا روش فقط گل بدوزین، یا هر جو که دیگه خودتون سلیقتون هست اجراش کنین. یک تک زنجیره میبافم و همین پایه اول رو این بار میام قلاب رو از روی کار میگیرم میبافم. خب به این شکل قبلا از زیر میگرفتیم، خب به این شکل میگرفتیم دیگه، میومدیم قلاب رو به این شکل میگرفتیم توی این رج قبلی، ولی این رج باید بیایم قلاب رو از روی کار بگیریم. خب این خیلی مهمه که توی رجی که برمیگردونیم و میخوایم باف رو برگشت بدیم باید قلاب این بار روی کار بیفته که گندمی بیفته پشت کارمون. خب ببینین به این شکل الان گندمی میفته پشت کار، به این شکل. خب الان ببینین این چند تایی که بافتن باعث میشه گندمی بیفته قسمت پهلوی کار. خب من این رج رو هم کامل میکنم میبافم. بعد
میرسم به همین نقطه‌ای که شروع کار من بود. اینجاست این نقطه. حالا بعد مارکر میذاشتم که دقیق باشه، ولی خب خودم میتونم تشخیص بدم که اینجاست و برسم این نقطه و بچینم. نه خب ببینین الان روی این کار بهتون نشون بدم. این قسمت رفت و برگشت رو هر رج که تعدادی که بخواین، یعنی هر پهنایی که بخواین، چون اینا سلیقه‌ایه. من نمیتونم بهتون بگم که 4 رج بعد ببافین، 5 رج ببافین، 6 رج ببافین. یکی دوست داره کیفش باریک‌تر باشه، یکی دوست داره کیفش پهن‌تر باشه. فقط کافیه این پهنای کیف رو با رفت و برگشت هر سمت دیگه حساب کنین که به چه اندازه که میخواین باشه. نه در نهایت دستبافت شما هم خیلی دخیله. من یک بخش از این پهنای کیف رو دادم برای این سمت و یه بخش دیگهش رو گذاشتم برای این سمت که بعد میخوام این قسمت وسطشون رو بدوزم. دوخت وسط کیف رو هم بهتون نشون میدم که باید به چه شکلی بدوزین. بچه من این رج رو هم تموم کردم و الان نوبت زمانیه که میخوام چشم ها، پوزه و چیزایی که میخوام بدوزم و همین زمان که هنوز وصل انجام نشده بدوزم. خب من اضافه نخ رو اول بچینم چون دیگه نمیخوام ادامه بدم بافت رو. بعد بریم گوش ببافیم، با هم گوشاشو ببافیم و اینکه اول الان من میخوام چشماشو ببافم، یعنی بدوزم. هلن دوست داره که چشماش مدل بسته باشه. حالا شما میتونید 2 تا دکمه مشکی هم بدوزین. بعد هلن دوست داره مثلا دماغش حالت پوزه مثلثی رو داشته باشه و ترجیحش اینه که من از اون دایره مثلا رنگ دیگه نزنم که مثل مدلایی که حالا تو پینترست هست. حالا شما بازم سلیقتونه، میخواین یه پوزه مثلا دایره‌ای، همین دایره که بهتون آموزش داده بودم با یه رنگ دیگه، حالا رنگ تیره تر یا با رنگ روشن تر ببافین و به این قسمت بدوزینش. 2 تا مثلا چشم دکمه مشکی هم بدوزین. بعد که گوشو بهتون میگم بعد چی کار کنین که خرستون آماده میشه. حالا من میخوام چشماشو بسته بدوزم و پوزه مثلثی هم براش گلدوزی کنم. خب بچه ها ببینین، من چیزی که میخوام الان بهتون نشون بدم این حالت چشمیه که من برای این کیف در نظر گرفتم. خب بعد دوخت پوزه رو الان بهتون نشون میدم. حالت چشم هم یه چیزیه که دقیقا مشابه همین حالت پوزه است. خب بعد حالا چیزی که میخوایم انجام بدیم ببین به این شکله. اون قسمتی که مد نظرتون دوخت انجام بشه، اون خط صاف باید به صورت رفت و برگشت انجام بشه. خب ببینیم مثلا الان این کوکی که میخوایم بگیرین، اون خط و فاصله‌ای که در نظر دارین و مثلا من الان این خطش رو انجام دادم. خط بعدی میاد سوزن از انتهاش، ببینین از انتهاش دوباره برمیگرده به خط اولش. به اینش شما یه دوخت یک دست رو دارین. خب الان یه حالت خطی میره جلو، بعد یه خط دیگه بیاد اینجا و بیاد این قسمت. خب بعد الان من این پوزه رو میخوام حالت مثلثی در بیارم. میاد پایین برمیگرده سر جای اولش. همین ترتیب رو برای چشم ها باید در بچه دقت کنین که این قسمت پهلوی کیف قشنگ با این قسمت جایی که چشم و پوزه و اینا قرار بگیره قشنگ تو جای خودشون باشن. خیلی اینا مهمه توی تمیزی کار، اینا خیلی مهمه. بعد حالا من این پوزه رو دور تا دورش رو خطش رو ایجاد میکنم. بعد که تموم شد توشو پر میکنم. خب این از این. حالا من نمیخوایم پوزه رو خیلی نوکتیز بدوزم، به این شکل توشو پر میکنم و دیگه تموم. بعد اینکه گلدوزی رو انجام دادیم نوبت گوشه. بعد گوشش رو آماده کنیم که
وقتی وصل کیف رو هم انجام میدیم گوش ها رو هم وصل کنیم. با هم دیگه گوش رو میبافیم و اینکه دقت کنید ببینین این قسمت تقارن کیف برقرار باشه وقتی دارین گل لوزی میکنین. خیلی حواستون جمع باشه از این بابت. خب تا اینجا الان فعلا با این دوتا کاری نداریم و میخوایم این گوش رو ببافیم. به یه ماجیک رینگ نیاز داریم، حلقه جادویی میزنیم. خب و به تعدادی که میگم باید دقت کنین. خب من یه دونه زنجیره میگیرم، یه زنجیره بافتم، 5 تا پایه میبافم، این پایه ها رو یه ذره شلتر میگیرم که این اول بافت شروعش یه ذره سخته، یعنی نخ سخت همراهی میکنه. 3 تا، این 4 و 5. خب این از اینو بکشم تا جایی که جا داره و این درز وسطش قشنگ کور بشه. خب این از این. الان این حلقه ای که روی قلاب هست خودش یه دونه پای کوتاه میشه انگار. 1 2 3 4 5 که بیاد اینجا. حلقه رویش هم میشه 6می. سعی میکنم از لوپ سومش هم بردارم. خب این از این تا اینجا. خب یه دونه زنجیره و از همین نقطه یه پایه زدم. پایه بعدی 2 تا پایه می بافیم. توی این رج 2 تا پایه توی هر پایه. 1 لوپ سوم برمیدارم که اون حالت خطی قشنگ رو داشته باشه. توی هر پایه 2 تا. خب این مارکر دست باید اینجا می بود و الان که میخوام رج بعد رو شروع کنم دیگه میذارم قسمت شروع رج، من رج رو گم نکنم. خب همین نقطه یه پایه میزنم، این میشه پایه شروع. به جایی که وصل کنم پایه بافتم. خب میخوام حلزونی پیش ببرم دیگه. هر یه دونه قرار بود اگه طبق الگوی دایره پیش بریم هر یک در میون باید 2 تا میبافتیم، اما اینجا چون میخوایم این قسمت حالت قوسی شکل پیدا کنه هر 2 تا رو که یکی میبافم 1 و 2 تایی میبافم. الان من شروع رو 2 تا میبافم، 2 تا بافتم، 2 تا بعدی رو توی هر خونه 1 میبافم. دو تای بعدی توی هر خونه 1. خب حالا اینجا میام 2 تا میبافم. دوباره 2 تا تکی میبافم. 1 یه دونه یکی دیگه و این خونه الان باید 2 تایی باشه. خب 1 2. خب این رج که تموم شد این رج جدید رو کامل روی تک تک پایه ها یه دونه پایه کوتاه می بافیم. این رج هیچ افزایشی نداریم. پس رج 4 بدون اینکه هیچ افزایشی داشته باشیم روی
تک تک پایه ها فقط پای کوتاه میبافم. دیگه یواش یواش باید دستمون رو هم جوری تنظیم کنیم که حالت گودی بگیره کار به خودش. میشه این رج رو که همه رو تکی بافتیم، رج بعدش رو یعنی رج ششم رو شما دیگه نیاز نیست اضافهش رو مثل دایره پیش ببرین. فقط کافیه 2 بار کلن توی این رج افزایش داشته باشیم. 2 بار دوتایی میبافیم. حالا شما این 2 بار رو میتونین تقارن در نظر بگیرین و نصف دایره رو مثلا شروع رج رو دوتایی ببافین، بعد به نیمه رسیدین یه دوتایی دیگه ببافین و تمام. خب این رج 2 بار افزایش داره و رج بعدیش دوباره همه رو تکی میبافیم و این کار رو 2 بار انجام میدیم. یعنی رج 6 2 بار افزایش داریم، رج 7 تکی میبافیم، رج 8 2 بار افزایش داریم و رج بعدش و 2 رج بعدش رو تکی میبافیم. خب خوب گوش بدین. ببینید الان این رج من 2 بار کلا افزایش میزنم. خب رج بعدش رو تکی میبافم. بعد از تکی یه بار دیگه دوتایی افزایش میدم و 2 رج بعد رو تکی میبافم. یعنی جوری که اون قدی که میخواین رو بده. هدف اینه که فقط زیاد افزایش نداشته باشیم که مثل کلا خودش رو پهن کنه. میخوام یه چیز حالت خیلی نرم بیاد پایین و به این شکل در بیاد. خب این کار رو که انجام دادین، بعدش با هم دیگه میایم که اینو به کارمون بدوزیم. نکنین این حالت میخوایم بدیم بهش و روی کیف دوخته میشه. 2 تا گوش عین هم دیگه بافته شد و الان باید برین نوبت وصل کردنه. خب ببینین این حلقه‌ای که روی این کیف سوار بود رو قلاب میندازیم. 2 تا سمت که باید به هم دیگه وصل بشن و روبروی هم دیگه باید داشته باشیم به این شکل. خب و حالا شروع میکنیم به وصل کردن. ببینین من این دونه اول رو همین جوری میگیرم. خب این یه تیکه که بافت ساده است. خب نخ باید پایین باشه، جهت نخ با سمت پایین و حالا دیگه از لوپ بالایی سمت راست و لوپ بالایی سمت چپ 2 به 2 دونه میگیرم. خب به این شکل این نخ رو از همه باید رد کنیم و شلال بزنیم از بالای این. ببینین از این دونه. خب به این شکل نخ به سمت پایین، این نخ به سمت پایین و از بالای این سمت هم به این شکل. این نخ رو از دونه دونه باید رد کنیم. این کار رو میتونیم با نخ سوزن هم انجام بدیم، ولی اگر مثل شلال بدوزین دقیقاً این سمت و اون سمت کیف یه دست میشه. خب یه دست میشه، عین هم میشه. این پهلو دیگه خط درزی شکل نمیگیره. پس از بالایی سمت راست و چپ من نخ رد میکنم و شلال میزنم. همینو تا انتها باید انجام بدیم. کفه پایین کیف هم تموم شد، با شلال دوخته شد. الان این قسمت این نخو باید پنهون کنم و دیگه تموم. حالا بریم برای نصب گوش ها که یه سمت گوش رو هم من وصل کردم. خواستم بهتون نشون بدم که اول باید کار به چه شکلی بشه. ببینید خیلی خوشگل شد تا اینجا. از قسمت لبه در نظر گرفتم و وصل رو انجام دادم. از این قسمت برای اینکه قرینه برقرار باشه از این قسمت شروع میکنم، وصل رو انجام میدم. خیلی توجه کنین که ما دوست داریم این حالت گودی اینجا حفظ بشه. باید چیکار کنیم؟ این قسمتی که
مارکر رو داشتیم وسط در نظر بگیریم و با دست به این شکل خب اینو حالت بدیم. من یکی دو تا کوک اولیه رو همینجا میزنم که جای گودی من فیکس بشه. خب این دیگه خیلی مهمه که ببینید من دقت کنید یه فاصله هم دادم بعد کوک بعدی رو زدم. خب یه حالت فیکس بگیرم. بعد الان این نخ رو کم کم میارم به گوشه کار. نمیخوام این سمت بیارم بعد برم این سمت. خب آروم آروم میارم این سمت. همین کوک گرفتن ریز و خب این نخ الان باید باشه این قسمت باشه اینجا که دوخت رو انجام میدیم. دوخت ببینیم به چه شکلیه. دوخت قراره کاری کنه که گوش این قسمت وایسه. خب و کوک من از این سم و این سم رد و بدل بشه. ببینید من این خط رو دارم مرتب بدون که هیچ رد خاصی داشته باشه و این خط رو هم مرتب دارم. برای اینکه این اجرا بشه شما باید از این سمت خب از بین گندمی ها نخ رو رد و بدل کنین. بعد از این سمت که آوردیم بیرون خب حالا میایم چیکار میکنیم؟ سوزن رو اول از گوش رد میکنیم. خب بعد میایم از این گندمی هم رد میکنیم. این کار باعث میشه که گوش دقیقاً بین دو تا گندمی وایسه، گندمی این سم و گندمی این سم. برای اینکه کار رو ادامه بدیم باید حالا این نخ از این سم رد بشه. خب قسمت بعدی گوش رو بگیره. ببین من گوش رو گندمی به گندمی پیش نمیبرم چون میخوام حالت پفکی بگیره. خیلی سعی نمی کنم همچین منظم پیش ببرم. این سمت از گندمیش رد میکنم. خب و میام از اینجا رد میکنم. خب حالا از اینجا یا اینجا فرقی هم نداره زیاد. خب دیدین گوش بین کار قرار میگیره. دوباره این سمت. خب و از گندمی بدنه ردش میکنم. همین تا آخر اینو میدوزیم و نخو پنهون میکنیم. گوش باید سر جای خودش قرار بگیره. خب تا اینجا کیفمون آماده شد. حالا میخوام زیپ زدن رو هم براتون بذارم که با هم دیگه زیپ هم بزنیم. ببینید من 30 تا دونه گفته بودم فاصله بذارین بعد شروع کنیم مثلا به پهنای کیف رو ایجاد کردن. شما این 30 تا دونه رو در نظر بگیرین. 30 تا زنجیره میبافین و یک رج هم روش پای کوتاه میبافین. خب یعنی یک نوار 30 تا زنجیره‌ای درست کردم روش پای کوتاه بافتم. آماده است. یه دونه دیگه نوار باید آماده کنم بشه 2 تا که برای زیپمون استفاده کنیم. زیپ زدن رو هم تو اون ویدئویی که گفته بودم یه ویدئو دیگه هم اینجا میذارم بریم ببینین. مفصل‌تر اونجا توضیح دادم دیگه. اینجا خیلی با جزئیات شاید نگم. 2 تا حلقه دارم میخوام برای بند کیف بذارم اینجا. من اولین حلقه رو میدوزم بعد زیپ رو اضافه میکنم. پس میرم این حلقه رو 2 تا کوک میزنم. بعد اینکه کوک زدم زیپ کیف رو هم اینجا میدوزم. زیپی که تهیه کرده بودم قد بلندی داشت ولی من به اون اندازه‌ای که میخواستم چیدمش و این قسمتش رو کوک گرفتم که زیپ
وقت استفاده دیگه در نره. البته مدلی که قراره به این کیف بدوزیم کلا زیپ تا همین نقطه قرار میگیره، پایین تر هم نمیره. ولی خب برای محکم کاری قسمتش رو هم کوک گرفتم. 2 تا نواری که بافته بودیم به این قسمت کوک زدم، با این نخ و سوزن کوک زدم، فقط این قسمتش رو، این قسمت لبه رو. خب این قسمت آزاده، کوک زدم و الان این آماده است. ببینید از این سمت فاصله دادم و از این سمت هم به این شکله. خب حالا نحوه قرار گرفتنش روی کیف قراره به این شکل باشه. این زیپ رو میارم بالا. خب ببینین قراره از این لبه به این شکل قرار بگیرم. دیدین این حلقه‌ای که گفته بودم اول باید دوخته بشه به این قسمت، با کوک دوختم و الان این قسمت فقط دوخت میخوره. یک کار خیلی تمیز و عالی در میاد در نهایت. خب حالا باید چیکار کنیم؟ این نخی که این قسمت اضافه داشتیم رو باید به سوزن بگیریم و به این لبه های کیف بدوزیم. خب ببینین به این شکل این لبه کیف رو اینجا در نظر میگیریم. خب من دوخت اول رو از این قسمت گوشه ها میخوام شروع کنم که همینطور میخوام به این لبه ها بدوزم. این قسمت هم یک کوکی زده باشم. خب خیلی مهمه که این قسمت هم فیت بشه. ببینین کوکا رو یه جوری بزنین که از تمیزی کارتون کم نشه. خب این از این و اینم نقطه وسط کار. خب الان اینجا فیکس شد. حالا چون 30 تا گندمی این سمته و 30 تا هم این سمت، پس دونه به دونه باید به هم دیگه کوک بخوره تا یک دست بشه. این دوختش کاملا دست خودتونه دیگه. یک جوری فقط بدوزید که رد دوخت خیلی خودشون نشون نده. من میخوام گندمی به گندمی بدوزم که یه فضایی هم داشته باشه. خب یه گندمی این سمت به این شکل گرفتم و از اینجام یه گندمی میخوام بگیرم، گندمی اول. ببین به این شکل. دوباره برمیگردم این سمت و همینطور این گندمی. دو به دو با هم دیگه تا آخر این سمت رو کوک میزنم و این قسمت هم دقیقاً مثل سمت مخالف به این صورت باید دوخته بشه. دوخت رو انجام میدم و دیگه تموم میشه. خب من برای کیف هم این قسمت بند کیف من خودم میخوام از بند چرم استفاده کنم، اما میخوام یه بند خیلی ساده هم بهتون آموزش بدم که به راحتی بتونین اگر بند چرم در دسترس ندارین از این مدل بند استفاده کنین. تصور کنین که 4-5 متر من نخ دلا بریدم و توی دستم دارم. خب الان این مثلا حدود 4 متر نخ. خب وسطش رو پیدا میکنم و به همون شکلی که بهتون آموزش داده بودم پایه کوتاه ببافین، به همون شکل به صورت دولا. حالا قلابم باید بزرگتر بگیرم. ببینین وسط این رشته‌ای که دولا گرفتین
وسطش رو پیدا میکنیم و اول یه پیچ بدم که فیت بشه. بعد دور قلاب، بعد 2 تا نخ با هم در. خب بعدی دوباره 2 تا با هم به این شکل. خب یه بندیه که با این کیف به نظر من همخونی داره. خب 4 متر 5 متر نخ بگیرین، دولا باشه و بافتتون رو انجام بدین. میخواین اول به اندازه 10-20 سانت ببرین دولا و بند کیفتون رو ببینید که مثلا 10 سانت 20 سانت چقدر بهتون بند داد و به سایزی که میخواین به همون اندازه دولای نخ ببرین. این کار خیلی دقیق تره. حالا من بگم 4 متر 5 متر شاید دست بافت شما متفاوت تر باشه. اول به اندازه 10-20 سانت این نخ رو جدا کنین، وسطش رو پیدا کنین، بافتتون رو انجام بدین، بعد دیگه تخمین بزنین که باید چقدر نخ بچینین. خب به فرض مثال الان این اگه 20 سانت بود به من چقدر بند داد؟ میام چک میکنم، میبینم 5 سانت بهم بند داد. پس 20 سانت 5 سانت بهم بند داده. حالا حساب میکنم اگر مثلا من 100 سانت بند بخوام چند متر بند نخ ببرم. خب یه حساب کتاب کوچیکه انجام بدیم و بندتون هم آماده میشه. حالا میتونین این حلقه رو به این بند بدوزین، وصلش کنین یا هر مدل دیگه‌ای که میخواین میتونین اینو اتصال بدین یا از همینجا شروع کنین و همینجا وسطش رو این قسمت وصل کنین و تمام. ببینید مثلا به این شکل این وسط 2 تا نختون رو از این رد کنین و شروع کنین به بافتن. این کار رو هم میتونین بکنین که مستقیم از همینجا این بنده به این حلقه وصل بشه. این کارهایی که سلیقه‌ای باید انجام بدی. حالا من این کیفو بدوزم و دوباره برگردم پیشتون. خب دوخت زیپ تموم شد. حالا بریم ببینیم نتیجه کار به چه شکلی شد. به نظر خودم که خیلی حرفه‌ای شد. امیدوارم که شما دقیقاً این نکته‌ها رو رعایت کنین، یک کیف خیلی خفن و شیک داشته باشین. خیلی کار شیکی شد. می‌بینین؟ خب کامنت یادتون نره، لایک یادتون نره. اگه سابسکرایب نکردین هنوز این کار رو انجام بدین که از ویدیوهای بعدی مطلع بشید. زنگوله پیجم روشن کنین. فعلا خدافظ تا ویدیو بعدی.